سلام دوستان، اومدیم روش سوکت زدن سیم تلفن رو بهتون آموزش بدم. از قبل ما سیم رو 1 متر بریدیم، سیم تلفن تخت رو کار. خب شما باید یه دونه دستگاه سوکت زن داشته باشید. اینو میذارید توی این خونه و میکشید، میبینید که سیما به این راحتی در میاد و کوتاه‌تر میکنیم سیما رو. به این شکل سوکت رو جا میزنیم، فشار میدیم، میبینید که از اینجا نگاه کنید سیما تا ته سوکت چسبیده شده. اینو میذاریم توی دستگاه مخصوص خودش، جایگاه خودش، فشار میدیم و اینو پرس میکنیم. میبینی که پرس شده. این سر سیمو به همین شکل دوباره لخت میکنیم، سیمشو کوتاه میکنیم، سیما رو با این قسمت. سر سوکت رو دوباره باید نگاه کنیم این سر سوکت. وقتی این سر سوکت قسمت پهنا خورده، این سر باید به شکل خطی، یه خط روی سیم هست، باید به این سمت سوکت رو بزنیم به این شکل. دوباره تو اون قسمت خود جا میزنیم و پرس میکنیم. خب به این شکل میشه یه دونه سیم تلفن 1 متری. توی دستگاه تستر تست میکنیم، ببینیم سیما درست پرس شدن یا نه. اینجا چک میکنیم، میبینید که اینجا درسته.